استاد ادبیات عاشق خاقانی هستن، خیلی فنیه شعرش، ولی واقعیت اینه که در حد بزرگیش محبوبیت نداره. شما تا حالا شده برای خودت خلوتت شعر خاقانی بخونی؟ و یه جایی فکر میکنی که مولانا که خداوندگار عرفان محسوب میشه خاقانی خونده. لاله رخا سمنبرا سرو روان کیستی، سنگ دلا ستمگرا آفت جان کیستی، تیر قدی کمان کشی زهر رخی و مهوشی، جان فدا که بس خوشی جان و جهان کیستی. از گل سرخ رسته ای نرگس دست بسته ای، نرخ شکر شکسته ای پسته دهان کیستی. شهد و شکر لبان تو جمله جهان از آن تو، در عجبم به جان تو تا خود از آن کیست. باورتون میشه این همون شاعره؟ نه تنها باورم نمیشه، بلکه اگر نمیدونستم و نگفته بودید فکر میکردم شعر مال مولاناست.